غزل شماره 112 گله خاموش از زنده یاد استاد شهریار. کس نیست در این گوشه فراموش تر از من، و از گوشه نشینان تو خاموش تر از من. هر کس به خیالی است هم آغوش و کسی نیست، ای گل به خیال تو هم آغوش تر از من. می نوشد از آن لعل شفقگون همه آفاق، اما که در این میکده غم نوش تر از من. افتاده جهانی همه مدهوش تو، لیکن افتاده تر از من نه و مدهوش تر از من. بی ماه رخ تو شب من هست سیه پوش، اما شب من هم نه سیه پوش تر از من. گفتی تو نه گوشی که سخن گویمت از عشق، ای نادره گفتار کجا گوش تر از من. بیژن تر از آنم که به چاهم کنی ای ترک، خونم بفشان کیست سیاوش تر از من. با لعل تو گفتم که علاجم لب نوش است، بشکفت که یارب چه لبی نوش تر از من. آخر چه گلابی است به از اشک من ای گل، دیگینه در این بادیه پرجوش تر از من. دیگینه در این بادیه پرجوش تر از من.